گفت من با دین ندارم هیچ کار، پیش من دین ها ندارند اعتبار. چون که آوردیم هر دین جدید، اختلاف بیشتر آمد پدید. کینه ها و دشمنی بسیار شد، جنگ های مذهبی تکرار شد. خون مردم ریخت بر روی زمین، بارها و بارها با نام دین. نه مسلمانم نه ترسا نه جهود، سر به حکم عقل میارم فرود. عقل میگوید که عیش بیکران، هست در همزیستی با دیگران. این ولی گوید که خون کافران، گر بریزی اجر داری بیکران. دیگر اندیشانم آخر آدمند، دین چرا گوید که مهدور و دمند. من به این علت ندارم دین و کیش، تا نریزم خون هم نوعان خیش. تو همه فرزند تنها از خرد، با تمام مردم روی زمین دوستی کن، بهترین دین است این.